سلام! به یه ویدیوی دیگه از جعبه دانستانی ها خوش اومدین. امروز میخوایم بریم سراغ قوانین مدرسه‌ای رو بررسی کنیم که مطمئناً شما رو متعجب میکنه. قوانینی مثل ممنوعیت آوردن غذا از خونه به مدرسه، ممنوعیت قرار ملاقات، ممنوعیت بازگشتن به خونه در بعد از ساعت 10 شب. دانش آموزان ژاپنی باید از بدو ورود به مدرسه قوانین سختگیرانه‌ای رو تحمل کنند که حتی فکر نمی‌کنین که همچین قانون‌هایی وجود داشته باشه. دانش آموزان دختر باید لباس زیر سفید بپوشن. اونها باید لباس زیر یونیفرمشون رنگ سفیدی داشته باشه. مخصوصاً توی برخی از دبیرستان‌های ژاپن باید لباس زیر سفید رنگی رو زیر لباس‌هاشون پوشیده باشن، چرا که معلمان زن اونها رو بررسی می‌کنن. توی برخی از مدرسه‌ها معلمان بندهای لباس زیر دختران رو از روی یقه لباسشون به بیرون می‌کشن تا رنگش رو بررسی کنن. علاوه بر این، گزارش‌هایی از دانش آموزان دبیرستان ناکازاکی مبنی بر حضور معلمان زن در اتاق تبریز لباس دانش آموزان جهت چک کردن اونها وجود داره. طبق این موضوعات مدرسه توضیح میده که قصد داره هماهنگی پوششی بین دانش آموزان زن برقرار کنه و از اینکه لباس زیرشون از زیر یونیفرم سفیدشون نمایان بشه جلوگیری کنن. اگرچه این سیاست بسیار بحث برانگیزه، اما دانش آموزان معتقدن که رنگ لباس زیر باید یه چیز شخصی باشه. منع آوردن غذا از خونه به مدرسه. دانش آموزان ابتدایی و راهنمایی در ژاپن حق آوردن غذا از خونه به مدرسه رو ندارن، چون اونها وعده‌های غذاییشون رو در مدرسه صرف میکنن. منوی غذایی مدارس ژاپن کاملا متنوع و شامل غذاهایی از جمله سوپ، ماهی و غیره است که بین مدارس مختلف این تنوع هم متفاوته. علاوه بر این ممکنه دانش آموزان در صورت تمام نکردن وعده‌های غذاییشون با تنبیه مواجه بشن. با این حال این قانون توی دبیرستان‌ها اجرا نمیشه و به دانش آموزان اجازه میده تا فرهنگ بنتو رو در خودشون شکوفا کنن. اونها اجازه دارن غذاهای متنوع با دیزاینی رنگارنگ از خونه به مدرسه بیارن. ممنوعیت داشتن موهای فر یا رنگ شده در مدرسه. مدارس ژاپنی به دانش آموزانشون اجازه رنگ کردن موهاشون رو نمیدن. موی مشکی جزء استانداردها تلقی میشه و اگه رنگ موی اونها چیزی بجز مشکی باشه، باید موهاشون رو به رنگ مشکی در بیارن یا مدرکی رو نشون بدن که ثابت میکنه رنگ موی اونها به طور طبیعی متفاوته. در برخی موارد دانش آموزان از جانب مدرسه مجبور میشن تا موهاشون رو دوباره به رنگ مشکی در بیارن و همین موضوع باعث اختلاف نظر بین عموم مردم شده. این موضوع فقط منحصر به رنگ موی طبیعی دخترها یا صاف بودنشون نیست. علاوه بر این، دانش آموزان ژاپنی ممکنه اگه موهاشون مرتب نباشه حتی از ورود به مدرسه هم منع بشن. ممنوعیت مدل مو بر اساس سلیقه شخصی. اگه به نظرتون قوانین رنگ مو یا فر بودنش توی مدارس ژاپن تعجب آوره، این مورد میتونه بیشتر شما رو حیرت زده کنه. در مدارس ژاپن دانش آموزان پسر باید موهای کوتاهی داشته باشن و حق ندارن موهاشون رو بلند بذارن. دانش آموزان دختر میتونن موهای بلند داشته باشن، اما چتری هاشون نباید از ابروهاشون بلندتر باشه. همچنین بستن موها به روش هایی که جلب توجه کنه ممنوعه. برخی از مدارس به دانش آموزان دختر اجازه بستن موها به صورت دو معصبی رو نمیدن، چون باعث نشون دادن گردنشون و تحریک کردن دانش آموزان پسر میشه. این قانون یکی از عجیب‌ترین ممنوعیت‌ها در ژاپنه. شاید تعجب کنید که مدل موهای کوتاهی هم وجود دارن که میتونن گردن رو نشون بدن. پس آیا این قانون منطقیه؟ ممنوعیت پوشیدن جواهرات یا آرایش کردن در مدرسه. دانش آموزان از پوشیدن هر نوع جواهراتی مثل گردنبند، دستبند، انگشتر و سایر اکسسوری ها مثل ساعت یا هدبند منع هستند. حتی گوشواره هم جزء این ممنوعیات حساب میشه، چون اونها این موضوع رو نوعی تابو میدونن. مقامات میگن که پوشیدن این لوازم پرزرق و برق و اکسسوری ها میتونه بهشون صدمه بزنه یا اونا رو با مشکل روبرو کنه. دانش آموزان دختر حتی اجازه آرایش کردن یا لاک زدن و حتی تمیز کردن پاهاشون رو ندارن. دلیلش هم اینه که اونها معتقدن بچه‌ها برای درس خوندن به مدرسه میان
و انجام این کارها غیر ضروریه. علاوه بر اون، این اقدامات به عنوان روشی برای جذب جنس مخالف تلقی میشه و ممکنه منجر به رفتاری نامطلوب بشه. برای همین این موضوع رو منع کردن. هرچند ممکنه تعجب کنید که دخترها توی مدرسه حق آرایش کردن رو ندارن و این در حالیه که اونها باید توی ادارات این کار رو انجام بدن، چرا که آرایش کردن نشونه احترامه. قانون عجیبیه، مگه نه؟ نداشتن رابطه عاطفی در دوران مدرسه. اگرچه توی فیلم‌های ژاپنی روابط عاشقانه توی مدرسه خیلی نشون داده میشه، اما در حقیقت این موضوع ممنوعه. علیرغم اینکه گفته میشه روابط عاشقانه توی مدرسه ژاپن خیلی قشنگ هستن، اما در واقع اونها اجازه نمیدن هیچ ارتباط عاشقانه‌ای توی مدرسه شکل بگیره. حتی بعضی از دانش آموزان مورد بازجویی قرار میگیرن که آیا ارتباطی با جنس مخالفشون دارن یا نه. متاسفانه برای دانش آموزانی که دچار احساساتی نسبت به جنس مخالفشون میشن، هر گونه روابط عاشقانه‌ای ممنوعه و دانش آموزان نمیتونن به کراش خودشون ابراز احساسات کنن. معلمان هم خیلی قوی از این قانون حمایت میکنن و معتقدن که دانش آموزان کوچکتر از اونی هستن که بخوان به روابط عاشقانه فکر کنن. اگه دانش آموزی توی روابط عاشقانه باشه، خیلی سریع به خانواده‌اش اطلاع میدن تا از اقدامات بعدیشون با خبر بشن. یونیفرم مدرسه اجباری است. یونیفرم در مدارس ژاپن دهه‌هاست که جزئی از سیستم تحصیلی به حساب میاد و پوشیدنش مثل خوردن غذا و آب میمونه. این یونیفرم ها نقش مهمی در هویت دانش آموزان ژاپنی داره و برای همه دانش آموزان یکسانه. دانش آموزان دختر باید دامنی کوتاه و دانش آموزان پسر باید کت و شلوار مشکی به تن داشته باشند. علاوه بر اینها، خود این یونیفرم ها هم قوانین خاص خودشون رو دارن و طولشون برای دامن دخترها باید اندازه خاصی باشه. اگه دانش آموزان از عمد دامن کوتاه بپوشن، جوری که کمرشون مشخص باشه، در صورتی که مچشون گرفته بشه مجازات میشن. علت این قوانین اینه که اونها معتقدن پوشیدن لباس فرم باعث از بین رفتن موانع اجتماعی در مدرسه میشه. ادب و نزاکت در مدرسه ضروریه. صبح که دانش آموزان وارد مدرسه میشن، باید به طور جدی مراسم تعظیم برای خوشامدگویی رو به معلمان و بزرگترانشون انجام بدن. این سنت در مدارس ژاپن از اهمیت ویژه‌ای برخورداره. چه صبح و چه بعد از کلاس دانش آموزان باید این وضعیت رو حفظ کنند و مؤدبانه در مقابل معلمانشون خم و راست بشن. علت این موضوع اینه که احوالپرسی در فرهنگ ژاپن از اهمیت بالایی برخورداره. دانش آموزان باید به همدیگه هم احترام بذارن. حتی بعضی مدارس صبحشون رو با مدیتیشن و فعالیت‌های نشاط‌آور شروع می‌کنن تا در طول روز سطح انرژیشون بالا باشه و بتونن مدرسه رو ادامه بدن. ممنونم که تا انتهای این ویدیو همراه ما بودین و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.